خاطره مترو. دیشب برای مسئله اعصابم خورد بود و وقتی وارد واگن مترو شدم اعصابم خوردتر شد، چون 3 آقا روی صندلی مترو نشسته بودن. با وجود اینکه خیلی دلم میخواست روی صندلی بشینم، ولی به دلیل اعصاب ضعیف ترجیح دادم چیزی نگم و گوشه از واگن روی زمین نشستم. چند ثانیه بعد دیدم بانوی قرمز رنگ با پرخاش به اون 3 مرد گفت: نمیفهمید اینجا واگن خانوماست، نفهما؟ اون 3 مرد هر یک جوابی دادن. اولی گفت: نفهم خودتی. دومی گفت: خانم مؤدب باش. سومی که قربونش برم چنان زدشو کلفت کرد که دعوای لفظی شکل گرفت. و در آخر بانوی قرمز رنگ پلیس مترو رو خبر کرد و اون 3 مرد رو از واگن بیرون انداخت. وقتی واگن از مرد خالی شد از جمع زنان براتون بگم. یکی به بانوی قرمز رنگ گفت: چه طرز صحبت بود، میتونستی محترمانه ازشون خواهش کنی که برن. یکی دیگه گفت: تو چی عالیته. و 2 دختر جوان هم گفتن: چیزی به نام زن و مرد وجود نداره، ما همه انسانیم و میتونیم کنار هم بشینیم. در میون صحبت‌های زنان که تمامی نداشت، من فقط موافق با لحن زشت بانوی قرمز رنگ بودم و اینکه باید حرفش رو محترمانه میزد، اما قطعاً اون 3 مرد هم چندان لایق احترام نبودن. اگر غیر از این بود گذشت به خرج میدادن و جواب بی احترامی بانوی قرمز رنگ رو با مدارا میدادن. یا کمترین کاری که میتونستن بکنن این بود که از روی صندلی بلند شن و گوشه از واگن بایستن. اما هیچ کس در اون جمع به نظرم فهمیده و با شخصیت نیومد. حتی اون 2 دختر جوان که خواهان عدالت و برابری میون زن و مرد بودن. عزیزان، منم اون شب اعصابم برای مسئله دیگه داغون بود، ولی ناراحتیم رو سر اون 3 مرد خالی نکردم. به احتمال قوی بانوی قرمز رنگ هم اون شب از جای دیگه دلخور بود و ناراحتیش رو سر اون 3 مرد خالی کرد. همه انسان ها این تکنیک رو بلد نیستن که هنگام عصبانیت سکوت کنن و با کسی هم کلام نشن. پس برچسب نزنیم که فلانی بیشعوره. و از نظر من بانوی قرمز رنگ شعور داشت، ولی مهارت مدیریت خشم رو بلد نبود. و اتفاقاً بین زن و مرد کمی فرق هست و اگر چنین چیزی صحت نداشت جهان پر از نقص خلق می شد، چون زن و مرد متضاد هم نیستن بلکه مکمل هم دیگرن و ریشه تمام اختلاف‌ها کدورت‌ها بین زن و مرد این هست که زن میگه من میفهمم و مرد میگه نه من میفهمم، من بیشتر میفهمم. به نوعی غرور کودکانه که به تربیت غلط والدین برمیگرده. کودکی که احترام نمیبینه یا بیش از حد احترام میبینه در بزرگسالی و با کسب اندکی قدرت به جنگ با محیط اطرافش مشغول میشه و نتیجهش میشه کلکل بانوی قرمز رنگ و 3 مرد در واگن متروی بانوان.